ما در عملیاتی که بر علیه هواپیمای در آسمان بیکران غرب آسیا، جایی که هر لحظه میتواند میدان برخورد فناوری‌های مدرن و نبردهای سایه‌وار باشد، ایران مسیری متفاوت و بی‌نظیر را برای دفاع از آسمان خود برگزید. مسیری که نه با تکیه بر صرف واردات تسلیحاتی، بلکه با ایمان و خودکفایی، دانش بومی و تجربه عملیاتی در میدان نبرد شکل گرفت. یکی از ستون‌های اصلی این مسیر فرمانده‌ای بود که سالها در قلب تحولات دفاعی ایران قرار داشت. سردار شهید امیرعلی حاجی‌زاده، فرمانده نیروی هوافضای سپاه. در زمانی که سامانه‌های پدافند هوایی ایران به سبب تحریم‌ها و محدودیت‌ها در وضعیت بغرنجی قرار داشتند، شهید حاجی‌زاده با درک عمیق از اهمیت دفاع هوایی، راهبردی چند لایه و بومی سازی شده را برای ارتقاء توانمندی‌های پدافندی کشور تعریف کرد. مأموریتی که پیچیده، زمانبر و مخاطره آمیز بود، اما گام به گام به نتیجه‌ای دست یافت که امروز ایران را به یکی از قدرت‌های مستقل و نوظهور پدافندی جهان تبدیل کرده است. در دهه‌های گذشته ایران به سامانه‌هایی چون SA-2 و سامانه‌های ساخت شوروی سابق وابسته بود، اما با وقوع جنگ تحمیلی و آشکار شدن نقاط ضعف این تجهیزات، اندیشه ساخت سامانه‌های بومی پدافندی آغاز شد. تحت فرماندهی حاجی‌زاده، روند طراحی سامانه‌هایی چون مرصاد، تبس، سوم خرداد و سرانجام باور 373 به جریان افتاد. هر کدام از این سامانه ها پاسخ به یک نیاز راهبردی بود. سامانه باور 373 که یکی از افتخارات نیروی هوافضای سپاه پاسداران است، در حقیقت پاسخ ایران به سامانه پیشرفته S-300 روسی بود که تحویل آن به دلیل فشارهای غربی سالها به تعویق افتاد. حاجی‌زاده و تیم مهندسی در پروژه ملی طراحی سامانه بومی را آغاز کردند که به تدریج به سطح سامانه‌های نسل 4 و 5 جهانی نزدیک شد. باور 373 یک سامانه موشکی زمین به هوا با برد بلند و ارتفاع بالا است. این سامانه مجهز به رادار آرایه فازی فعال با قابلیت رهگیری همزمان بیش از 100 هدف و درگیری با 6 هدف به صورت همزمان است. موشک اصلی آن، صیاد 4، میتواند اهدافی را در برد بیش از 300 کیلومتر و ارتفاع بالای 30 کیلومتر منهدم کند. این سامانه قادر است اهدافی چون جنگنده‌های رادارگریز، پهپادها، موشک‌های کروز، بالستیک و هواپیماهای هشدار زود هنگام را شناسایی و نابود کند. یکی از ویژگی‌های برجسته باور 373 استقلال عملیاتی کامل آن است. این سامانه قادر است در برابر جنگ الکترونیک، عملیات سیگنالی و تهدیدات پیشرفته مقاومت کند. برخلاف سامانه‌های وارداتی که اغلب به قطع ارتباط با کشور سازنده آسیب پذیر هستند، باور 373 یک سامانه بومی است و در دل خود فناوری‌های رمزنگاری، شناسایی دوست از دشمن و هوش مصنوعی تاکتیکی را جای داده است. اما پیش از تولد کامل باور 373 پروژه‌ای دیگر تحت نظارت شهید حاجی‌زاده وارد مرحله عملیاتی شد، سامانه سوم خرداد. این سامانه که در سال 1393 رونمایی شد، با توانایی درگیری همزمان با 4 هدف و هدایت 8 موشک خود را به عنوان یک تهدید قابل اعتنا برای جنگنده‌های مدرن ناتو و رژیم صهیونیستی نشان داد. وجه تمایز سوم خرداد در سال 2019 هنگام سرنگونی پهپاد گلوبال هاوک آمریکایی در خلیج فارس نمایان شد، زمانی که یک فروند از این سامانه پهپاد فوق مدرن و رادارگریز MQ-4C به ارزش بیش از 200 میلیون دلار را تنها با یک موشک نابود کرد. این عملیات که به صورت شبانه انجام شد، بدون کوچکترین خطای محاسباتی صورت گرفت و پیام روشنی به جهان مخابره کرد که آسمان ایران خط قرمز است.
مفهوم دفاع پدافندی مدرن در بعد خود نیازمند یک چتر چند لایه است، از رادارهای هشدار زودهنگام و سامانه‌های جنگ الکترونیک گرفته تا موشک‌های برد کوتاه، متوسط و بلند. حاجی‌زاده با تکیه بر این اصل لایه‌هایی شامل سامانه‌های رد، تبس 2، حائل و مجید را توسعه داد. سامانه مجید یک سامانه بسیار چابک و متحرک برای مقابله با پهپادها و موشک‌های کروز کم ارتفاع است که در میدان‌های نبرد مدرن اهمیت حیاتی دارد. در کنار آن سامانه حائل برای درگیری با اهداف در بردهای کوتاه و در ارتفاع پایین طراحی شد و در ترکیب با مجید دیواری آتشین برای محافظت از مراکز حساس، تأسیسات هسته‌ای و خطوط لوله انرژی ایجاد کرده است. یکی از نقاط قوت پدافند هوایی ایران تحرک بالای سامانه هاست. این سامانه ها می توانند ظرف چند دقیقه از حالت آماده باش به حالت عملیاتی برسند و سپس بلافاصله جابجا شوند. همین موضوع امکان رهگیری و هدفگیری آنها توسط دشمن را بسیار دشوار کرده است. همچنین استفاده از هوش مصنوعی تاکتیکی برای پیشبینی مسیر اهداف، رادیو چند منظوره و حتی شبیه سازی مسیر حرکت موشک‌های بالستیک در دستور کار قرار گرفته است. سامانه ها به صورت شبکه‌ای و رمزنگاری شده با یکدیگر در ارتباط هستند و از طریق مرکز فرماندهی یکپارچه اطلاعات را تحلیل و پاسخ مناسب را صادر می‌کنند. پیش از شهادت حاجی‌زاده برنامه‌هایی را برای توسعه پدافند لیزری، سامانه‌های دفاع فضایی و رهگیری ماهواره‌های جاسوسی آغاز کرده بود. پروژه‌هایی که اکنون نیز در مسیر توسعه هستند. استفاده از پرتوهای الکترومغناطیسی جهت اختلال در سامانه‌های ماهواره‌ای، توسعه رادارهای فراافق و حتی تحقیق روی سامانه‌های مبنا بر انرژی جهتدار از جمله برنامه‌های است که میراث علمی و راهبردی او را تداوم می‌بخشد. شهید حاجی‌زاده نه تنها یک فرمانده نظامی بلکه معمار یک منظومه پدافندی ملی بود. میراث او امروز در خطوط دفاع هوایی ایران تنیده شده است. از ایستگاه‌های راداری تا سامانه‌های زمین به هوا، از زیرساخت‌های ارتباطی تا مراکز فرماندهی شبکه‌ای، او به جای وابستگی اطمینان به نیروی انسانی و مهندسی بومی را ترویج داد و ثمره آن امنیتی است که اکنون بر فراز ایران سایه گسترده است. نام او در کنار سامانه‌هایی چون سوم خرداد، باور 373 و حائل برای همیشه در حافظه نظامی ایران خواهد ماند. همان گونه که پهپاد ساقط شده گلوبال هافت برای همیشه نماد اراده‌ای شد که در واژه‌ها به عملیات دقیق و بی صدا معنا یافت. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.